جاویدان باد خلق قهرمان، شرفمند و سربلند، وطن دوست و وطن پرور، با ننگ ناموس و زحمتکش و قوی اراده تاجیکستان. بگذار صلح و آرامی، ثبات سیاسی، وحدت ملی و پیشرفت و آبادی در تاجیکستان عزیز ما ابدی باشد. پاینده باد وطن محبوب ما، تاجیکستان آزاد و صاحب‌اختیار. خلق عزیز من، خانه‌ات همیشه آباد، قلبت دایم شاد و سرت تا ابد بلند باد. تاجیکستان عزیز من، به سوی پیشرفت و ترقیات و فتح و نصرت‌های نو و پیش.